خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستانه‌دار رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنیم. خب دوستان، تو این ویدیو قرار هستش که در رابطه با اولویت بندی رخدادهای زندگی برای مرور دوباره یک کمی بحث کنیم و اشاره کنیم که از لحاظ انرژیایی بهتر هستش که کدوم یک از خاطرات رو اول مرور کنیم. ما جلسه پیش در مورد مرور دوباره بچه‌ها صحبت کردیم و به طور خلاصه بخوام اشاره کنم اومدیم گفتیم که فرایند مرور دوباره در دو مرحله شکل میگیره. مرحله اول مقدماتی، مرحله دوم پیشرفته. مرحله اول که مقدماتی باشه شامل تهیه کردن یک لیست از اسامی افرادی که در طول تاریخچه شخصی خودمون باشون ملاقات داشتیم، تعامل داشتیم و همینطور اشاره کردن به طور حتی اجمالی به اون دسته از وقایع و رخدادهایی که در ارتباط با این افراد شکل گرفته و ما تجربه کردیم، در خاطرات خودمون داریم. یک یادآوری اجمالی پس میشه و مرحله دوم متمرکز شدن روی هر کدوم از این خاطرات در محیط‌های خاص ساکت تاریک کوچیک مثلا دارک روم، حموم تاریک، جعبه کمد و الی آخره که باعث میشه پیوندگاه ما به عمق پیله حرکت کنه و در موضعی در تاریخ شخصی مستقر بشه که اون رویداد متناظر رخ داده و نهایتا باز تجربه اون اتفاقات. این میشه کلا قضیه مرور. نگرانم نباشید که لیست من کامل نیست، من فقط 3 نفر رو به یاد آوردم. شما در جریان مرور قرار میگیری و مابقی خودش روشن میشه، شفافتر میشه، جزئیات خودش بروز پیدا میکنه. اوکی، این شد خلاصه داستانی که جلسه پیش داشتیم و قضیه همینطور ادامه پیدا کرد تا اینکه رسیدیم به اولویت مرور، اینکه چه چیزهایی رو در اولویت قرار بدیم توی مرورهامون که دیگه وقت کلاس تموم شد. بچه‌ها به طور کلی مرور رویدادهایی که در طیشون بیشترین حجم انرژی و احساسات درگیر شده رو آزاد کردیم، اینها در اولویتن. یک بار دیگه تکرار میکنم، مرور کردن رخدادهایی که در طولشون بیشترین میزان انرژی رو آزاد کردیم و بیشترین حجم احساسات ما درشون درگیر شده، اینا در اولویتن. مثل چی آقا؟ مثل روابط جنسی، مثل دعواها، مثل شرایط تنهایی غربت زدگی ها، مثلا مثل مرگ نزدیکان و غیره دیگه. ما بقیش رو خودتون مثال بزنیم. هر کدوم میبینید دیگه انرژی های مختلفی رو درگیر میکنن. انرژی عشق توی روابط جنسی، انرژی خشم خشونت توی دعواها، دلتنگی ها توی غربت ها، غم و اندوه توی مرگ آشناها، حتی شادی ها و نمیدونم افرادکاری های دیگه توی مجالس و گشت ها و غیره. اینا در صدر اولویتن. اینو خدمتون بگم. پس در صدر اولویت بچه ها با توجه به این نکته‌ای که گفتم انسان هایی هستند که در تعامل باهاشون بودیم در یک چنین روابطی، حالا هر کجا که بودیم، در هر محیط تونالی، انسان ها در صدر اولویت هستند. اولویت بعدی میرسه به حیوانات، مثل حیوانات خانگی دیگه. یادتون مثلا داشتید دیگه، درسته؟ سوال کردن، این سوال چون مهمه من همین جواب بدم. اولویت یعنی اینکه زودتر انجام بشه. اولویت یعنی اینکه اول انجام بشه. بقیه رو ول کنید فعلا. اگر اینها رو انجام ندادید بقیه رو فراموش کنید. اینها در اولویتن. حالا زودتر و دیرترش رو شما باید برنامه خودت رو ببینی که انضباطت رو چطور چیدی. مثلا من یک زمانی برنامه رویابینی داشتم، 6 ماه رویا دیدم، فقط متمرکز به رویابینی، اصلا مرور نداشتم. تا جایی پیش رفتم که قفل شد، بعد سویچ کردن قضیه رو به مرور دوباره و کمین و شکار. البته چون اون حوزه هم نقص داشتم که حالا بحث کمین و شکارم تو جلسات بعدی من براتون شرح خواهم داد. گفتن آخه چیز دیگری که من میدونم اینه که از آسان‌ترها شروع کنیم که مقداری سبک بشیم، بعد سراغ سخت‌ترها. اینها آسان‌ترینن دیگه. دون خوان چی میگه؟ میگه از انسان‌هایی که در خاطرات اخیر شما دخیل بودن شروع کنید برسید به انسان‌های قدیمی‌تر دیگه. از اینا آسان‌ترن. چرا؟ چون یادآوری آدم‌هایی که اخیراً ملاقات کردیم راحت‌تر از بقیه دیگه، نسبت به اینکه تو یک گیاهی یا مثلا یک درختی که در سن 20 سالگی در حیات دانشگاه دوره لیسانست مثلا میرفتی بهش تکیه میدادی، اونجا زیر سایش جا خوش میکردیم. خب واضح انسان‌ها در اولویتن و قضیه اینه که با توجه به اینکه هم نوع ما هستند در اولویتند، اینو دقت بکنید. چون ریاکشن ها لول بندی دارن دیگه. ما موجودات چگالی سوم روی سیاره زمین هستیم. به وضوح هم نوعان ما یعنی چگالی سوم ها در اولویتن. سخت‌تر یعنی اینکه احساس بیشتری پشتشون هست
خب بله، اینا سختند، نه به معنای اجرا کردن مرور، به معنای تجربه کردن مرور. دقت میکنید؟ اتفاقا اون کسایی که شما درگیری احساسی باشون بیشتر داشتید، جزئیات بیشتری رو میتونید راحت‌تر ازشون یادآوری بکنید، چون باردار دیگه اون خاطرات بارشون زیاده. اما این سختی که شما دارید میگید در واقع سختی درگیر کنندگیشه، شما رو له و لورده تر میکنه. بله واضح هم هست دیگه. باور کنید توی خود مرور راحت‌تر اینها رو میتونید از مقابل بگذرونید. چرا؟ چون جزئیات زیادی درگیره و تمرکز شما رو بیشتر خوردن اینجور رخدادها. اوکی. عرض به خدمتتون که اولویت بعدی میره موجودات شگالی دوم که همون حیوانات و گیاهان و درختان و مکانها و مواد، موجودات شگالی اول و غیره هستش. و بعد از اون مرحله شما درگیر موجودات ابعاد منفی میشید، مثل فیلم ها و بازی های کامپیوتری، کاراکترهایی که توی فیلم های سینمایی بودن و امثال اینها. در واقع ما به طور کلی میگیم موجوداتی که در دقت‌های منفی یا از طریق دقت‌های منفی آگاهی شما رو درگیر کردن. این قضیه خب واضحه در ناوالیسم کهن نیست، وجود نداره چنین چیزی. دونخوان میگه تلویزیونتو خاموش کن کلا. اصلا به عصر مدرن شما بخوای لپتاپ تو کلا بذاری کنار، کامپیوتر تو گوشی تو بذاری کنار، ممکنه فرایند امرار معاشت قفل بشه و نهایتاً پنچرچی بمیری از گرسنگی. نمیشه دیگه. ما تو ناوالیسم مدرن این مسائل رو هم باید بیایم اینکلود بکنیم، از دقت داشته باشید. مرور موجودات دقت‌های منفی به خصوص از عصر آکواریوس به بعد کم کم اولویتش میره بالا، ارتقا پیدا میکنه و در عصر پست مدرن که دیگه خیلی به اوج اولویت خودش میرسه. برای سالکان مدرن اینها هم مهمه، نه به اندازه انسان‌های تونالا. دقت بکنید. اما کماکان در این ترتیب اولویتی قرار میگیرن و نهایتاً نوبت به موجودات غیر ارگانیک دقت دوم میرسه. چیزی که یکی از دوستامون سوال پرسیده بود جلسه پیش، مرور رویا بینی یا مرور در رویا، در واقع این میشه اولویت نهایی که دیگه تقریبا برای اون مرد معرفتی هستش که مرور تونالش رو قشنگ جمع کرده، انجام داده. حالا میره مرور نابال، یا در واقع مرور دقت اول تموم شده، میره سراغ مرور دقت دوم. شما میری موجوداتی رو که در طول رویاهای حتی ناخودآگاه زندگی خودت باشون سر و کار داشتی رو با تکنیک کمین شکار، البته باید گیر بیاری چون فنش رو من نگفتم اصلا، چون خیلی پیشرفته است، نمیخوام واردش هم بشم. کمین کنندگان شکارچی در واقع میان اون موجودات رو در ناحیه بین دقت اول و دوم کمین شکار میکنن و اون خاطرات رو دوباره باز تجربه میکنن. حالا نتایجی که مرور در رویا داره خیلی تجریدیه، من خیلی نمیتونم در موردش بهتون بگم. یعنی مثلا شما مثال بزنم، فرض کنید یک رویای ناخودآگاهی شما دیدید، یک درس هایی درش وجود داره. جلسه پیشم فکر میکنم من توضیح دادم. شما یک درس هایی در باب کالبد رویاتون کشف میکنید در ارتباط با اون رویای ناخودآگاهی که داشتید. وقتی مرورش میکنید میفهمید پس دلیل این اتفاق اون بوده. قضیه دوباره به خودشناسی برمیگرده که مرور حاصل میکنه. خیلی تجریدیه، من خیلی نمیتونم توضیح بدم، باز در عمله. گفتم من خودم چند بار به طور تصادفی این کارو کردم و اصلا باز میشه آدم، یعنی یه آگاهی آدم یه شکل خاصی میشه وقتی شما مرور در رویا رو تمرین میکنید. خیلی خوب. بنابراین اولویت آخر بچه‌ها میرسه به موجودات شگالی چهارم به بالاتر، یا موجودات غیر ارگانیکی که ما در طول زندگیمون باشون ملاقات کردیم. همینجا هم بگم که ناوالیز برخلاف خیلی از مکاتب دیگه که نمیدونن زندگی‌های گذشته رو مرور بکنه و اینجور موارد نداریم. اون چی که مهمه از تولد تونال تا مرگ توناله. این تا جایی که زنده هستی همین چیزایی که توی این زندگی تجربه کردی رو مرور میکنی. اینها در اولویت هم. و دون ملچور میگه قشر اعظم اینها رو شما بخواد با رعایت این اولویتی که خدمتتون عرض کردم مرور کنید، احتمال دستیابی به آزادی برای شما به غایت ارتقا پیدا میکنه. و یادتون باشه، دوباره تکرار میکنم، قشر اعظم مرور دوباره به همون موجودات شگالی سوم یعنی تعاملات انسانی مربوط میشه که اشاره کردم. همونطور که سایر بینندگان میگن، این قضیه شانس دستیابی به آزادی رو به بیشترین حد ممکن افزایش میده. این نکته رو میخواستم بگم که کلارا توضیح میده. روند اینطوره که اول با مرور دوباره و حرکات جادویی کالبد فیزیکی رو باید آماده و سیالش کرد، یعنی به سیالیت نسبی رسون و آمادش کرد. واسه همین ما همیشه توصیه میکنیم بچه‌ها شما میخواید مرور انجام بدید، کنارش حرکات جادویی متناظر با مرور دوباره هم تمرین بکنید. حالا ما که شانس این رو نداشتیم، ما که اوایل نمیدونستیم، همجوری کیلویی میرفتیم مرور میکردیم، ولی خب واضحه که دفعه بعد من بخوام مرور دوباره انجام بدم خیلی منسجم‌تر و قشنگتر جلو میبرمش، چون حرکات جادویی هم باید چاشنی مرور بشه.
بنابراین کلارا واسه همین میگه مرور دوباره و حرکات جادویی رو بهتره که به موازات هم انجام بدیم تا کالبد فیزیکی به سیالیت نسبی برسه. و در واقع با این کار بچه‌ها ما کالبد فیزیکی رو به دوگانه یا دیگری یا همون همزاد یا کالبد رویا نزدیکش میکنیم یا به اصطلاح ساحران کهن وصلش میکنیم این دوتا رو به هم. حالا توی گروه‌های ساحری تمرکزهای خاصی داشتن ساحره‌ها، می‌آمدن مثلا با 2-3 تا انگشتشون یک سری تارهای انرژی رو وصل می‌کردن به کالبد مادی. حالا ما که متاسفانه از این ساحره‌ها در دسترس نداریم، بنابراین ناگزیریم که فقط به انضباط متکی باشیم دیگه. درسته؟ اون سکانس یادتون هست یا نه که زولیکا بود فکر می‌کنم کالبد رویای کارلوس رو داشت میدوخت به کالبد مادیش. بگذره. کلارا توضیح میده بعد از اینکه مرور دوباره و حرکات جادویی رو کنار هم تمرین کردن و فاصله کالبد فیزیکی و کالبد انرژی کم شد، بعد کمین و شکار رو تمرین میکنن و یاد میگیرن و نهایتاً بی‌عملی نفس رو در واقع روش متمرکز میشن که شامل همون از دست دادن خود مهمبینی، حذف تاریخچه شخصی، شکستن عادات روزمره و غیره و ذالک میشه. اینطوری کلارا توضیح میده که راحت‌تر سالک میتونه شکل انسانی خودش رو از دست بده. در واقع هیومن فورم آسونتر منحل میشه با این ترتیب اولویت عملی که کلارا توضیح داده و در نتیجه زودتر فرد از قالب اجتماعی رها خواهد شد. هرچه کالبدی که شما با مرور کردن آلوده میکنید و شفافتر و سیالترش میکنید، یک کپی از تجربیات زندگیتون ایجاد میکنید، هرچی این کپی بی عیب و نقص‌تر و کاملتر باشه، احتمال دستیابی شما به آزادی هم بیشتر خواهد شد. حالا اون قضیه داد و ستدیش رو من باز اشاره میکنم. خب دوستان دیگه خیلی طولانی شد. تو ویدیو بعدی یکم راجع به ارتباط بین رویابینی و مرور دوباره بحث خواهیم کرد. سپاس از همراهیتون.